اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دمنی یک سوسایتی اگر توخ کنی بعضی اوقات بعضی از دیندارها را یا بعضی از مذهبی‌ها را انسان مینگرنه که اینها موسمی دیندار هسته یا در فارسی میگه اینا یک مخصوص فصل دینداری خود کسته شو مونه یا ایتر بگم دیندارهای موسمی فقط نعره میزنه و یک سلوگان را انتخاب منه و زمون سلوگان را کسته همیشه میزنه. اگر 40 مات توجه میده طرف 40 و همو جوی سوسایتی یا جوگیر میشه که او رفت من باید برم، او معرفت که باید داشته باشه او را توجه نمیده. محرم گرمی ما طرف محرم توجه میده، طرف نوها توجه میده، طرف عزاداری توجه میده. بعضی سالها سال انسان نمیگنه که مجالس ما یا خب بالی از شرم یا ازی که بعضی افرادها شیره برش ناخون شیخ نکنه میگنه که اونها هم دمنی مجالس ما لذا اینا رو در اصطلاح علما یا اصطلاح روایات که اینا دین از ناپایدار است، مستحکم نیست، مستقل نیست. اینها اگر در ایام حج اگر باید بکه یا الله هم مگه، اینا اگر عمره بورن مگه بکه یا الله هم مگه، اینها در شب 21 ماه رمضان یا شب 19 یا شب 23 شب بیداری هم مونن و شب احیا هم مونن و امام علی علیه السلام را کچ توسل مونن. البته اینا نممکن نکنه، انسان باید کنه، لیکن موسمیه دیگه. خب ولی جوی سوسایتی تا قرار گرفته که شب 21 باید، در شب قدر باید. این دینداری را مگه مثل یک استیم ولی است، بخار ولی است که در روی هوا کی رفتی که گم میشه، یعنی تایش چون که آور که میری جوش مخره آتش تا هسته و این آتش که آب را جوش کیمات و باب جور میشه دیگه، یا استیم جور میشه یا بخار جور میشه، بس این موره. یا زمستان ولی است که زمستان بعد مثلا یخیا بعد گرمی آمد یا در گرمی آمد گرمی بعد یا مثلا دوباره یخیا آمد مثلا ایتر. لذا این دینداری فایده نداره. این دینداری انسان را طرف رشد، طرف کمال، طرف تقرب پروردگار عالم نمبره. چرا؟ چون که امی دینداری اگر یک دینداری موسمی بود یا دینداری یک فصلی بود یا یک دینداری در مخصوص زمان خود کسته خود دیندار شو کد دیگه، از او بعد امکان داره که اگر عرصی شد زن و مرد جایم ناچم کنن، زن و مرد جای محرم و نمحرم مراد مسته اونجی نها بالکل خدا نخواسته غیر شرعی کارها هم که انجام بدن در مختلف پارتیز و مختلف سالگیره و مختلف بعد از مثلا ایام محرم یا ایام شهادت و غیره مثلا میگن که دیگه گناه ها مبتلا هسته. اینا رو دینداری موسمی. این دینداری موسمی دیگه جای خدا شاید شمار نمیرسنده. ما قبلا هم گفتم در من فیسبوک که بعضی میگن انسان واقعا که پروفایل شد انسان تو منه یا مثلا یه کامنت که میدادن تو منه خوب سه کامنت داد، لیکن امو بچه یا دختر وقتی که دیم موره یا مثلا پیکنیک موره یا نوروک موره یا گو جای دیگه که مورن گانم کسته گوشونه. لذا این دینداری را اسلام قبول نداره. دیندار کسته انسان که پر وجود خو باید در تمامی حالات زندگی باید دیندار باشه و طرف خدا سفر کنه، طرف اهل بیت علیهم السلام سفر کنه. خداوند متعال توفیق بده که مستقیم مزاج باشی نسبت به دین خو، نسبت به تعلیمات اسلامی تا مقصد حیات که موجود کرده که طرف خدا بوری و طرف خدا هم دی طرف خدا بوری، اعمال مسیح باشه و سفر از مجاری و ساری باشه انشالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.